یا ارحم الراحمین. بر محمد و آل بیت پاک محمد صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. اللهم عجل وليك الفرج، اللهم عجل وليك الفرج وعافية والناصر. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف العطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنيت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المؤول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر وهو أقرب. يا محمد يا علي يا علي ويا محمد يا محمد يا علي. اكفيان بينكم كافيان وانصران بينكم ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان يا مولانا يا صاحب الزمان يا مولانا يا صاحب الزمان. العاص أدركني الساعة الأجل يا أرحم الراحمين. بحق محمد صلى الله عليه وآله طيبين الطاهرين المعصومين. بر محمد و آل بیت پاک محمد صلوات. اللهم صل على محمد و آل محمد. حاجتها مد نظر انشاءالله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله. يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا مولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله. يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على
خلقه یا سیدنا و مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الفاكر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله حاجتمندان مسافر داران مریض داران زندت دست خالی نروید اما صدا بزنید یا باب الهوایج یا موسی بن جعفر یا مظهر العجایب یا موسی بن جعفر عزیزم موسی بن جعفر است و هر مشکل مرا تو یاور است برای بی کسان یاور تو است
عارض جان بیتر تو هستی آقا مصعب جعفر توی آقا توی مشکل کشایی برای درد بی درمان دوایی آقا مصعب جعفر باب الهوایی باب الهوایی جمعی محاجت بنده آقا مصعب جعفر باب الهوایی یا ابا الحسن یا علی ابن موسی ایها الرضا یا ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بك الى الله و قدمناك بین یدی حاجاتنا یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله السلام عليك يا مولا يا باب الحوائج يا غريب الغرباء يا سلطان علي بن موسى الرضا سلام همه امام مجلس بانی مجلس بابا امام رضا امام اشتم علیه السلام امامی چه مراد جای برار بوده بغداد پای حکومت اونجی بلگنه اما تو هم قراره که در بغداد بوری امرایش دیگه تو موره امام علیه السلام فرمود نه ما دیگه در بغداد روی شینه میگرنم در بغداد نبرم ما و چرا بود ما جای نامین در تا که مامون در بغداد مرد بغداد رفتانی مامون ما پیش این در شهادت برسون ما این در حال غربت در شهادت برسون در حالی که زن و بچه و قوم و خیش شما خبر کنید که تمام در مدینه عربستان بود آقا امام اشتمی که مسافر بود غریب بود در دست دشمن بود دشمن برای همدی طلب کرده بود که بر شکل نشان آقا امام اشتم را زار بگیم از بین بگره یه خاندانی بنی عباس ملعون که از خاندانی بنی هاشم بود اولاد عقیل پیغمبر بود اما ریاست کسی که کمر ریاست بسته کرد برای حالی که معصوم نبود در غیر معصوم بسیار کم آدم باشه که عدالت رفتار کنه اما بنی عباس وقتی در ریاست رسید از بار ریاست کمر بسته کرد که آینه معصومین بر حال مشاهد بین بگره حتی در پشت آقای امام زمان اون قدر کوشش کرد که شنیده بود از پیغمبر گرام اسلام روایت های صحیح اینا یقین ثابت بودن که آقای امام زمان خروج کنه یک زمان بینیز مستکبرین جنایتکارا و ظالما را در خاک گمله و خودگون میدانست که ممزی خریه یمزی مردمی ممزی مردمی ظالمی که قرار امام زمان حکومت از بر سقوط میده ولی کوشش بسیار کرد دست نیافت دوباره وقتی ما خدمت مرز کنم اما در باره شهادت حضرت امام اشتم قرار چند کلمه خدمت مرز کنم ولی پیشتر از این دو سه کلمه در باره دعا خدمت مرز کنم همونطوری که پروردگار عالم در قرآن کریم فرموده و قال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین استکبرون عن عبادتی سیدخلون جهنم داخرین شما دعا کنید ثنا کنید از من بخواهید دنیا و آخرت از من بخواهید اما ما دعای شما رو مستجاب نمونم و قال ربکم ادعونی استجب لکم شما دعا که ما مستجاب نمونم دعای شما یعنی می جایی که ما شما باید انشاءالله دعا را از دیست نگیم اون طوری که پیغمبر گرام اسلام فرمود که اگر دعا و ثنایی از شما نبودی پروردگار عالم شما را گفته که دقیقا نبود یعنی می دعا و ثنایی که انسان را از مشکلات های دنیا و آخرت نجات می‌دهد در قرآن کریم 60 چند آیه تقریبا مخصوص دعا دارد بسیار از قرآن کریم دعای سوره الحمد که ما شما در نماز بخوانیم مخصوص عبادت فقط امی کلمه که الحمد لله رب العالمین دیگر تمام شی باشه صفات باشه دعای الرحمن الرحیم که صفات پروردگار عالم اما مالک یوم الدین هم امی کلمه که خدایا تو مالک روز قیامتی مالک بهشت و جهنم توی مالک همه موجودات توی مالک حساب و کتاب توی مالک صراط توی
توی که اگر خواسته باشی وارد بیش بودی یا خواسته باشی وارد جهنم بودی. اما یا کنه بدو و یا کنه سعیم که از خدایا فقط تو را ستایش نوم، فقط تو را عبادت نوم، یاری و کمک از تو بخواد. دیگه همش دعای بعد از که میگه اهدنا الصراط المستقیم، خدایا تو منو در راه نیک هدایت کن. انسان اگر خداوند هدایت نکنه انسان دیگه در عین زمان گمراه میشه. به این معنی نیست که یک آدم با فلانی دانسته. در زمان امام صادق یک آدم عالم بود. این عالم یک زمان گمراه شد، راه دین را کند رفت. مردم از امام صادق سوال کرد که فلانی چه عالم بود، دانسته بود، این چرا چندین بارم پای پیاده، بعضی 20 بار گفته، بعضی 2 بار گفته، بعضی 6 بار گفته، 5 بار مثلا این پای پیاده حج کرده بود، هیچ تو گمراه شد. امام صادق علیه السلام فرمود که این امید دعا که ربنا لا تزغ قلوبنا بعد از هدیتنا و هب لنا من لدنک رحمه انک انت الوهاب. این دعا را این نگفت، ما برایش توصیه کردیم که دعا را بگی که بعد از این خداوند تو را هدایت کرد، قلب دستور در راه دین روشن کرد، بعد از این تو گمراه نشی، شیطان تو را طرف باطل نبرد. ولی این نگفت شیطان این طرف باطل برد، از راه دین منحرف کرد. اما امی که پروردگار عالم فرمود که وقال ربکم ادعونی استجب لکم، شما دعا که سنا که ما دعای شما رو مستجاب کنیم. در روز قیامت هم وقتی که آتش جهنم شراره میشه از 4 اطراف، خیلی آدم دیگه این که در دنیا نیست که مثلا آدم مثلا از خود گردن کلفتی نشان میده بگه با بس طبیعتا آتش شراره کشه، در حال 4 اطراف میرسن نزدیک میشه، از دهات کش مونده دام خوب اون دیگه جای گریز و جای دیگه چیز نیست، گریه من ناله من اون دیگه فقط دیگه ثابت میگیره خدایا تو مرا داده جنت میاد خطاب میشه من آسی کردن کرو. تو در دنیا دعا کردی، ثنا کردی، از ما خواستی که ما تو را ذات جنت نجات بدیم، در 20 کلو خواستی نخواستی تو حالی که در گیر افتیده آلی دوام دی سلام نی. یعنی که پروردگار عالم میگه شما دعا که سنا که ما دعای از شما رو مستجاب کنم. اما دنباله دی چیز میگه این الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جهنم داخلین. و کسایی که دعا و سنا عقیده نداره یا میگه ما عقیده ندارم یا دعا و سنا نمونه و کلی اعراض منه زود باشه کور داتش جهنم سرازه رو داتش جهنم در میرم عذاب منو ساده هم نیه که بگو ما بسیار آدم هایی که بگه مثلا شخص رو پرسان نداره شخص رو بگه ما در دعا عقیده نداره در روزه عقیده نداره در دعا نداره در روزه اگه عقیده نداره که تو در امام عقیده نداره در امام حسین عقیده نداره تو در 12 امام در 14 معصوم عقیده نداره در دین عقیده نداره اگه در روزه عقیده نداره در دین عقیده نداره اگه در دعا عقیده نداره در قرآن عقیده نداره در اسلام عقیده نداره دیگه جای توره نیه دیگه ما در دعا عقیده نداریم پس ما اسلام نمیدیم در اسلام در قرآن عقیده نداریم. یعنی که پروردگار عالم میگه این الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جهنم داخلین. در طول تاریخ بسیار مشکلات هایی که دعا حل و فصل کرده یکو مسلم اولاد آدم تا که در گرفتار نشده این بسیار چیزها رو فراموش کنه. اما زمانی که مشکلات پیش آمد موقع تا ابی آدمه که کمر بستند در دعا و ثنا که ابی آدم که میگه اما یجیب المضطر اذا دعا و یکشف السوء. پروردگار عالم میگه وقتی که انسان مضطر شد و امین دعا خدایا کی میگه فریاد من مضطر منی که از حیران مندم اجرا و چاره ندارم تمام دروازات در روی از من بسته خدای کی فریاد من برسه کی کمک از من رو نده مشکلات ها در حالی که مشکلات های دنیا و آخرت مد نظر آدم باشد دعا تنها بلده دنیا نیست بلده دنیا و آخرت باشد. یعنی ما بیشتر خدمت برادران از نمونم انشاءالله یعنی مومن منتظر حوادث باشد. همیشه بگم اون که مومن منتظر حوادث است چی بخواهد چی نخواهد ولی مومن حوادث میخواهد. همیشه در زمان پیغمبر گرام اسلام موقع پیغمبر خدا رفت که چند نفر شیشته با هم صحبت سوال که شما چی کسایی در اطراف مدینه گفت ما مومنی گفت شما که مومنی نشانی مومن چیز کده گفت ما کسایی است نشانی مومن همیه که مو راضی میگه خدایا مو راضی بر رضای است و به قضای است و
خدایا مو صابری بر مصیبت ها و بلاها و مشقت هایی که از طرف از تو میاد. خدایا مو شاکری از نعمت هایی که برای همه موجودات، برای همه مخلوق عطا کرده، برای مو عطا کرده. مو شاکری بارها دارها بارم در دربارت شکر این نعمت مونی. شما به شکی مومینی. با این یکی شما پایش من مومینم بلندتره، مومینم شما یک درجه بالاتره. وقتی ببخشید وقتی گرفتم هم باید مختصر دوسیه کلمه را بزنم خدمت عرض کنم. آقا امام گشتم علیه السلام که در مدینه بود، مامون رشید علیه اللعنه زمانی که برار محمد امین که وز دیگه مادر بود زبیده بود، او وقتی که در قتل رسان سر شده پیش ما دانست که آلی حکومت یکتا از مشروعیه. یعنی اینجا امام گشتون را طلب کرد که امام گشتون را هم از بین ببرم دیگر دنیا یک طرف هم شد. خب امام گشتون را طلب کرد، خد بارگیر طلب کرد. نظایر بنی عباس در این خود خورقی بنی میاد بد بیرون هم کرد. بنی میاد شما دیدید که قضیه کربلا را سری کار کرد. 3-4 سال بعد 4 سال هم پورش نشد. در سال 4 رسیده بود که یزید ملعون مردار شد. اما ظالمایی که در کربلا بودن اما در ملک گرفتار شدند. یک بنی عباس اون قدر جالساز بود و قدر تریب کار بود که شاه اماما را در شهادت مثل سواش دکترها را جمع میکرد، پیش از پیش ایران توصیه میکرد که یا همه نظریه بوده بگه یک مرگ طبیعی از دنیا رفتن که ما مو بدنام نشنیم، حکومت از مو ابدالآباد باشد. این بسیار بدین قوم بودن بنی عباس. اما مگه مامون امام هشتم که قد بارگیر طلب کرد، اما امام هشتم در مدینه وصیت‌هاش تمام کرد. ماتمش تمام شد. مردم مدینه مثلا دوستابه خانوالا برایش گریه کردند که امام فرمود که یعنی آخرین دیداری از من که از طرف امام معلوم طرف مشهد. مگه زمانی که امام هشتم علیه السلام امانه منزل به منزل تا وقتی بیشتر نمیگم تا نیشابور آمد. مگه در نزدیک نیشابور که رسید مردم نیشابور که جمع شد تقریبا بعضی 10,000 گفته، بعضی 15,000 گفته، بعضی که زیادتر و کمتر گفته. اما مگه زمانی که امام علیه السلام سخنرانی بکرد وقتی که اشاره کرد که مردم ساکت باشید، چیزی که سوار بود پیاده بود نیسته بود، مگه حتی زنگها خاموش شد، یک آدم سر صدا بلند نکرد و امام شروع کرد سخنرانی. اما یک نفر هم دید یکی از علما بود حرکت کرد گریه شروع کرد. تو سال چرا گریه میکنید؟ ما از برای قضیه کربلا به یاد آمد. حضرت امام حسین در مقابل سپاه کوفه و شام چندین بار سخنرانی کرد، صبح عاشورا تا ظهر چندین بار سخنرانی کرد، اما دشمنا صدای زنگ و یاهوی و جرشور بلندتر میکرد که نفرای در پس پشت صدای امام نشنود. اما در دشت نیشابور زمانی که امام هشتم اشاره کرد یک نفر نبود، حتی حیوانا کس سر شور نداد که زنگ بیاید، یک آدم سر و صدا نکرد. امام هشتم همینجا سخنرانی کرد. در ضمن سخنان 400 مرزا قدی دیواتای طلایی قداب طلا از سنی و شیعه ماده نوشتن بود، حدیث پرسان بکرد، نوشتن بکرد. اما آخرین سخن جمعی بود که پرسان کرد که یا رسول الله مو شنیده که گفته که کلمه لا اله الا الله حصار از آتش جهنم، شما در این باره چی می‌فرمایید؟ امام هشتم علیه السلام فرمود بله، کلمه لا اله الا الله حصار از آتش جهنم و شرطها و شروطها. چی شرطها؟ او شرطی که دوستدار و شیعه و پیروی از ما خاندان باشد. در حال لزوم نه دیگر، در حال لزوم مورد آتش جهنمه. این دیگر کجای توره و جای سوال نه دیگر. همین که دیروزم در مجلس یک نفر روی امزی مثلا مطرح کرد که بابا کسایی در اسلام زامت کشیده، کی زامت کشیده؟ گفته ابوبکر زامت کشیده، عمر زامت کشیده، عثمان زامت کشیده، علی زامت کشیده. مو شیعه برادر جان یاسر مزمت بودی، شاید تنها علی رو دوست دارید. و بابا این عرصه اسلام خراب کرده. این نشده که مثلا این در تمام مثلا چوکی شخصیتی رو گرفته باشه، چوکی گرفته بود دیگه یک خلافت گرفته دوره نبود. اینا برنامه اسلام خراب کرد. از اون روزی که برادر ابوبکر ملعون و عمر ملعون و برادر عثمان علیه اللعنه که خداوند تمام شه لعنت کنه اسلام میلیون ها پارچه دور کرد تا قیامت، چیزی که مردم جهنمی
چیزی که پیرو شیطان هم مثلا اینا دیشی داشتن ابوبکر عمر نمیگن یا یک در خانه زهرا بیرد جام دروازه علی را در پالوی زهرا را شکستان پدک گرفت کارها کرد بعد از او امام حسین مجتبی را بیرد جان عزیز زهر داد توسط عمزی شد اگر صفحه بنی سایده این کار نمیکرد کربلا نمیشد که اسلام یک دین بود یک پارچه بود اما تا قیامت هزارها پارچه شد رفت اما امام اشتون این کلمه رو گفت که اگر پیروی از ما خاندان باشد تنها دوستدار نه بسیار آدم هست که دوست داره امام را ولی پیرو نیه ما علی رو دوست رو ولی ما پیرو نیم اون نماز که علی گفته ما نمونیم اون مثلا خمس و زکات و مثلا علی و جهاد و فلان برنامه که علی گفته ما در خانم رفتار نمونیم دوست رو تنها دوستی بدر نمونیم پیرو شیعه معنای پیرو که و کلی تسلیم باشه و کلی پیرو باشه بعد از اینکه ما مشتوم در امادگی دیده مشهد مقدس مامون رشید علانه از هر را پیش آمد که نشد علمای از تمام کشورهای اروپا و طرف علمای مسیحی و گبری و مسیحی و یهودی و تمام طلب کرد که قد امام مناظره کنه در این امام سرآمد تمام علمای ادیان شد تمام را برادر محکوم کرد تمام را قانع کرد تمام را تسلی داد اما دید که این هم نشد سرشته کرد که زار بدیم یعنی میگه که امام طلب کرد در مجلس که زار بدیم امام که بنا بر روایت که ابا سلد حاربی که آن قبض در تربت جامعه این غلام امام بود خدمتگار شد بود از خود ابا سلد هم روایت شده میگه که امام که طلب کرد امام برای ما وصیت کرد میگه زمانی که ما از دربار مامون ملعون برشتم چادر که بله سر کشید یقین که من زار داده دیگه قد از مد سخن ندید یا یعنی میشد که امام وقتی از دربار خارج شد چادر بله سر کشیده بود که اما در سرای خود ابا سلد دانست که آقا زار داده یعنی میشد لحظه این نگذشت که آقا امام اشتم گاهی استاده شد گاهی میرشست تا این که جگرش خنده همراه خونی مایزد گلونش سرازیر شد در همین اشرای که با سلت میگه دیدم که یک جوانی که لباس سفید در بر دارد داخل سرای پیدا شد میگه من در خدمت رسیدم گفتم ای جوان ما در سرای بسته بودم یه امکان نداشت کسی داخل سرای باید چطور شد که تو از کجا آمدی؟ میگه این جوان گفت ای با سلت کسی که ما در یک لحظه از مدینه عربستان در مشهد بیره آیا اون قدرت نداره که دروازه مدرسه پاس کنه یا ما در بین اولی بیره؟ مگه دانستم که امام نوهم امام محمد تقی جوان خود بالای خرم هایشم داختم زیارت کردم مگه اما سر بابایش علی ابن موسی رضا سر بابایش را از زمین برداشت روی دامن گرفت امام محمد تقی جوان گریه کرد برای بابایش هم فرزندش را در بر گرفت خدا هر دو پدر و بچه گریه کرد اما محمد تقی جوان مگه فرمود بابا بعد از تو من در مدینه غریبی کشیدم یتیمی کشیدم مشکلات ها دیدم بابا من در مدینه بی تو غربت بسی کشیدم اکنون ز شوقی دیدار بالین تو رسیدم بابا آمدم میبینم که بدن از سبزه لبهایت خونالوده بابا از بسر زهر مامون ملود جگرت پاره بابا از زهری غم چشیده در غربتی خراسان بابا ترکی زردن مامون چگونه بابا زهری جفا چشانید با دانه های انگور در کام تو رسانید بابا همینجا گریه و نالم کرد امامی اشتم گریه و نالم کردم با امامی اشتم سرش را در دامن فرزندش دید فرمود ما برای خودم دیگه گریه نمیکنم ما برای جدی غریبم حسین گریه میکنم که حسین در وقت جان دادن در وقتی که از روی زمین قرار گرفت کسی نداشت سرش از خاک بردارد اما
امامی اشتوم از دنیا رفت، دفن شد کفن شد شیعیانی مشهد برایش گریه کردن ناله کردن برایش نماز خوانده شد. اما قربانی غریبی حسین مظلوم که بدنش پاره پاره قده بی سر در روی خاک افتاده مان، دشمن در او اکتفا نکرد. زمانی که سرش به سر نیزه برد اسبها را روی بدن دوانیده بودن، بدن شهدا بدن آقای امام حسین در زیر سمی اسبها لکتبال قده شده بود. در اون لحظه ای که حضرت زینب آمد هر طرف نگاه کرد بدن پاره پاره برادرش حسین را نمیشناخت. و مظلوم حسین از این مجلس دست خالی نری حاجت مردان. وای زینب مظلومه بدن بابا برادرش را نمیشناخت. چرا انسان از دو را شناخته بشود؟ یکی از صورت یکی از لباس. در حالی که شهدا نه سر در بدن داشت نه لباس در بدن داشت، بدن هم که قده و پاره پاره قابل شناخت نبود. همینجا حضرت زینب صدا بزن برادر حسین در کجایی؟ وای بنا به روایت مگه صدا از حلقوم حسین بلند شد خواهر بیا که بدن پاره پاره و بی سرم در زیر سنگ و کلوب و کملهای شکسته. وای زینب آمد سنگ و چوب و کلوب و کملهای شکسته را یک طرفه کرد، حلقوم در و بریده برادر را زمین بالا کرد. یک کلمه ایجا گفت دشمنان ایستاده بود خدایا تو این قربانی را از بابا کرمت قبول بفرما. اما فرموده ای بدن پاره پاره و بیسر آیا تو حسین زینبه؟ ای بدن پاره پاره و بیسر آیا تو برادر زینبه؟ همینجا فرمود برادر حسین تو را کشتن اما مولدی تشنه کشتن حسین ندادن کفن نکردن بدنت را زیر خاک نکردن. وایلا زینب از درد دلگاهی مگه به خدا زیاد نمیبرم که زینب اون قدر با صدای حزین سری نازی پاره پاره برادرش گریه کرد که حتی مگه عشق از چشمای حیوانها اسبها سرازیر شده بود. همین جای زینب صدا زد برادر حسین تو را کشتن چرا آمد ندادن، کفن بر جسم سر چاکر نکردن. برادر تو را کشتن چرا غسلت ندادن، کفن بر جسم سر چاکر نکردن. برادر تو را کشتن چرا خاکر نکردن، کفن بر جسم سر چاکر نکردن. برادر دشمنان نمیگذارد که بدن پاره پاره بی سرد را از آفتاب به سایه میبرد بعد زیر خاک کنند. برادر دشمنان را اسیر کردند. مولانا انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بک الی الله و قدمناک بین یدی حاجاتنا یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله یا ابا الحسن یا علی ابن محمد ایها الهادی النقی ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بک الی الله و قدمناک بین یدی حاجاتنا یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله یا ابا محمد
المكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا ربي الله امام الزمان اجل الله تعالى فرجه الشريف يا وسيع الحسن من خلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله اما حاجتها مد نظر ان شاء الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله امام الزمان اجل الله تعالى فرجه الشريف همه مؤمنین این جمعیت مجلس بانی مجلس همه ما منتظر ظهوری توی موقع بیایی چشمهای ناقابل بیان به جمالت منور شود آقا با فریاد برس آقا روزگاری همه ما شیعیان شده از شام ظلمانی بتر از فراقی روی تو و این صبح نورانی بیا در زندان است بیروی تو بر ما شیعیان بر تسلای دلی این جمع زندانی بیا امام زمان دی طبیبی گفت دردی هیجر بی درمان بود ای ولی والله تو بر این درد درمانی بیا آقا امام زمان خداوند رسان از ما سلامش و گوشی ما رسان یارب کلامش و سوزی سینه مجروح زهرا نما تعدیل در امر قیامش یا الله یا الله یا همه حاجت ها مد نظر انشاءالله یا سادتی و موالی انی توجهت بکم ائمتی و مدتی لیوم فقری و حاجتی الالله و توسلت بکم من الله و استشفعت بکم من الله فاشفعونی عند الله و استنقذونی من ذنوبی عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الله الظالمين من الأولين والآخرين آمين رب العالمين آمين رب العالمين